بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قرآن دقت مسلمانان را به خاصیت خیلی مهمی کوه‌ها جلب می کند. سوره نبع آیت‌های 6 و 7. به نام خدای بخشاینده مهربان. آیا زمین را فرش نساختیم و کوه‌ها را میخ‌ها؟ قرآن به آن دستور می دهد که کوه‌ها ریشه های چقر دارند. کلمه میخ‌ها برای بیان کردن نقش کوه‌ها استفاده شده است و حقیقتاً علم دانست که کوه‌ها دارای ریشه های چقری زیر زمینی می باشند. کلمه میخ برای بیان کنی خاصیت کوه‌ها خیلی مناسب است. گیافیزیک فرانک پرس در کتاب با نام زمین نقش کوه‌ها را همچون ستون، پایه یا اینکه چهارمیخ می نویسد. این چنین قید می کند که ریشه هایشان خیلی چقر به قعر زمین می روند. کوهی از همه بلندترین دنیا اورست که بلندی آن قریب 9 کیلومتر را تشکیل می دهد، دارای ریشه های زیر زمینی چقریشان زیاده از 125 کیلومتر است. دلیل آنکه کوه‌ها دارای ریشه های چقر می باشند تا عصر 20 تا کشف نظریه تخت سنگ های تکتونیکی معلوم نبود. علم حاضر زمان درباره زمین باور بخشانه اثبات کرد که در کوه‌ها ریشه های چقر هست که قسمی در زیر زمین بوده کوه‌ها از قسمی در سطح زمین بوده یک چند مراتبه کلان است. این را دانسته ایستاده برای بیان کردن خاصیت کوه‌ها از کلمه میخ‌ها دیده یگان کلمه دیگر را جستجو کردن لازم نیست، چون که قسم زیادی درازی میخ به زیر زمین می رود. غیر از این کوه‌ها در آرام شدن قشر زمین نقش مهم را اجرا می کنند. در این باره خدای عزوجل در قرآن کریم سوره نحل آیت 15 می فرماید: به نام خدای بخشاینده مهربان. و در زمین کوه‌های محکم را افکند برای احتراز از آن که شما را بجنباند و جویها و راهها را آفرید تا بود که راهیاب شوید. نظریه حاضر از زمانی تخت سنگ‌های تکتونیکی هم کوه‌ها را همچون آرام کننده قشر زمین محاکمه کرد. گئولوژی حاضر زمان باوری بخشانه به اثبات رسیدن سخنهای قرآن را تصدیق کرد. کلید همه مسئله ها در قرآن نهفته است.